یه لحظه به این اخبار و ادعاهای جدیدی که توی شبکه‌های اجتماعی پخش شده نگاه بکنید. 2 منبع و رسانه مختلف جزئیات یک ماجرایی رو بیرون دادن که هر کدوم نکات خیلی مهمی دارن. استفاده ایران از ضحبات‌ها برای انهدام 2 کشتی، این خیلی مهمه چون قطعاً یک برگ بازی جدید رو شده. گزارش اول از اکانت The Hormuz Letter. این منبع گفته که ایران برای اولین بار توی جریان درگیری با آمریکا و داخل خلیج فارس توی حمله شب گذشته به 2 فروند نفتکش شرکت ادنوک امارات توی تنگه هرمز از پهپادهای زیرسطحی یا همون ضحبات یا همون زیرآبی استفاده کرده. به گفته یه منبع ارشد ایرانی، دلیل این حمله هم این بوده که نفتکش‌ها از دستورالعمل‌های ناوبری ایران سرپیچی کرده بودن. خب این از اولیش. گزارش دوم از اکانت The Hormuz Report. این رسانه هم با تایید خبر حمله به این 2 نفتکش اماراتی جزئیات فنی‌تری رو کرده و گفته این پهپادهای زیرآبی رادارگریزن و مثل اژدر یویووی عمل میکنن. یه پهپاد باتری محور و بی صدا که قابلیت حمل 200 کیلوگرم مواد منفجره رو داره. بردش به 600 کیلومتر میرسه و میتونه روزها بدون اینکه توسط سونار یا همون رادار زیرآبی پیدا بشه زیر آب عملیات انجام بده. اما خب این مشخصاتیه که این منبع گفته و شاید تفاوت‌هایی هم داشته باشه. کشورهای حاشیه خلیج فارس دارن مات و مبهوت به این قدرت زیر سطحی نگاه میکنن و میپرسن اینا از کجا اومدن. اما جالب اینجاست که ما کل این ماجرا رو، مشخصات و ابعاد این تسلیحات رو ماها قبل مو به مو کالبد شکافی کرده بودیم. درود بر شما. اینجا کانال نوردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم. از اونجایی که چند ماه پیش موقع انتشار این ویدیو دسترسی به اینترنت برای خیلی‌ها مقدور نبود و خیلی از مخاطبامون نتونستن این اطلاعات عمیق و جمع‌آوری شده رو ببینن، تصمیم گرفتیم که امشب و همزمان با داغ شدن این اخبار این ویدیوی مهم رو دوباره براتون بازنشر کنم تا با چشمای خودتون ببینین که ما داریم از چی حرف میزنیم. این ویدیو کنار این اخبار خیلی مهمه، پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید چون مطمئنم که از اون لذت میبرید. اینم بگم اگر هنوز کانال ما رو دنبال نمی‌کنید همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو هم همینطور تا از ویدیوهای آینده ما باخبر بشین. لایک هم فراموشتون نشه چون این تنها راهیه که شما میتونید مزد زحمات ما رو بدین، همین لایک کردن و هایپ کردن ویدیو. اول از همه بیاین یه اصطلاح جدید رو با هم یاد بگیریم، ضحبات. ما به پرنده های بدون سرنشین میگیم پهپاد. حالا به این زیردریایی‌های هوشمند و کنترل از راه دور میگن ضحبات، یعنی زیر سطحی هدایت پذیر از راه دور. سال هاست که همه دارن درباره قدرت پهپادی ایران توی آسمون صحبت میکنن، از اوکراین گرفته تا یمن و آمریکا. اما حقیقت اینه که در حالی که همه چشما به آسمون دوخته شده بود، یک اتفاق خیلی بزرگ توی اعماق آبها افتاد. دانشمندای دانشگاه امام حسین بی سر و صدا دست به کار شدن تا فرمول موفقیت پهپادها رو بیارن زیر آب. نتیجه چی شد؟ خانواده زیر سطحی بی سرنشین نظیر. چرا این پروژه اینقدر حیاتیه؟ ببینید خلیج فارس یه ویژگی عجیب داره. این دریا به شدت کم عمقه، میانگین عمقش حدود 35 متره. این یعنی زیردریایی‌های غول‌پیکر اتمی آمریکا یا حتی زیردریایی مثل یک فیل توی اتاق پذیرایی هستن. جاشون تنگه، زود لو میرن و مانور دادنشون خیلی سخته. ایران سالها با زیردریایی‌های کوچیکی مثل قدیر این مشکل رو حل کرده بود، اما قدیر هنوز یه نقص داشت، داخلش انسان بود. اگر مورد هدف قرار میگرفت چند تا جوون دست گل از بین میرفتن. پس ایده این شد چرا انسان رو حذف نکنیم و به جاش
هوش مصنوعی رو نذاریم. اینطوری بود که نظیر 5 متولد شد، یک ربات انتحاری، جاسوسی و ناوبری که هیچ تأثیری رو از مرگ نداره. حالا بیاین این غول کوچیک رو با هم کالبد شکافی بکنیم. نظیر 5 شبیه یک اژدر غول پیکر و ارتقا یافته است، اما مشخصاتش رسما مغز آدم رو رگ به رگ میکنه. اول از همه برد عملیاتی. طبق آمارای رسمی این ذهبات بردی بیشتر از 500 کیلومتر داره. 500 کیلومتری توی دریا یعنی چی؟ یعنی اگر از سواحل بندرعباس راه بیفته میتونه بره تا ته خلیج فارس دور بزنه، جاسوسی کنه و برگرده. دوم، عمق عملیاتیه. نظیر 5 میتونه تا عمق 200 متری آب پایین بره. توی خلیج فارس که اصلا چنین عمقی نداریم، یعنی این سامانه قادره در عمیق‌ترین نقاط دریای عمان و مکران هم به راحتی حرکت کنه و فشارهای خرد کننده آب رو تحمل بکنه. سوم، قلب تپندش یعنی موتورشه. طراحان این ذهبات از موتورهای فوق پیشرفته الکترونیکی بدون جاربک یا همون BLDC استفاده کردن. این یعنی چی؟ یعنی این زیردریایی وقتی زیر آب حرکت میکنه عملاً هیچ صدایی تولید نمیکنه. بهش میگن اثر صوتی نزدیک به صفر، یعنی نیر زیرو اتوماتیک. سونارهای پیشرفته آمریکایی که میلیون ها دلار قیمت دارن برای پیدا کردن زیردریایی ها به صدا تکیه میکنن. وقتی صدایی نباشه یعنی نظیر 5 برای اونا مثل هواست، وجود نداره و نمیتونن پیداش بکنن. چهارم، مداومت پایداری در آب. این نابغه کوچیک به لطف باتری های لیتیومی نسل جدیدش میتونه تا 24 ساعت به طور مداوم زیر آب شناور باشه یا حرکت بکنه. اما جذابیتش اینجاست، نظیر 5 قابلیتی هم داره به نام بوتیمینگ، یعنی نشستن کف دریا. این ربات میتونه بره کف خلیج فارس قایم بشه، موتورهاشو کاملا خاموش کنه و مثل یک صخره معمولی روزها و هفته ها منتظر بمونه بدون اینکه یک وات انرژی هدر بره. منتظر میمونه تا سیگنال هدف بیاد، بعد مثل آهنربا به سمت طعمه کشیده میشه و میره به سراغ اون. اما خب ممکنه بپرسید که فقط ایران از این نوع تکنولوژی بهره برداری میکنه. معلومه که نه. دنیا داره به سمت جنگ‌های رباتیک میره. آمریکا خودش پروژه‌های بزرگی مثل اورکا رو داره و البته اونا فراتر از غول پیکرن و بیشتر شبیه کشتی‌های زیرسطحی و میلیاردها دلار خرج برمی‌دارن. اما رقیب اصلی و همرده نظیر 5 توی دنیا چیه؟ چین. ارتش چین یک سلاح زیرسطحی بی‌سرنشین فوق‌العاده خطرناک داره به اسم AGU-X202. بیاییم منصف باشیم. مدل چینی به خاطر بودجه‌های تریلیاردی چین آپشن‌های بیشتری داره. مثلا سیستم‌های ناوبری ماهواره‌ای کاستومایز شده و هوش مصنوعی مستقل‌تری برای تصمیم‌گیری در شرایط کوره دریایی داره. اما برگ برنده نظیر 5 ایرانی چیه؟ هزینه ساخت پایین و داکترین اشباع. چینی‌ها و آمریکایی‌ها تسلیحاتشون رو گرون و لوکس می‌سازن، اما ایران نظیر 5 رو طوری طراحی کرده که بشه به صورت انبوه و در تعداد بالا توی کارگاه‌های خط تولید ایران بشه ساختش. فکرشو بکنید وقتی شما 100 تا از این ذهبات‌ها رو همزمان با هم بفرستید توی منطقه، حتی اگر سیستم چینی یا آمریکایی باهوش‌تر هم وجود داشته باشه، جلوی این لشکر زامبی زیرسطحی کم میاره. نظیر شاید زرق و برق مدل چینی رو نداشته باشه، اما توی سناریوی جنگ واقعی به شدت کاری‌تر، زمخت‌تر و ارزون‌تره. دقیقاً مثل پهپادهای شاهد که دنیا رو دگرگون کردن. حالا میرسیم به بخش جذاب ویدیو. این نظیر 5 چطور قراره توی یک جنگ واقعی کمر دشمن رو بشکنه؟ 3 تا سناریوی وحشتناک برای دشمن وجود داره. سناریوی اول، پایگاه‌های متحرک اقیانوسی. خیلی‌ها فکر می‌کنن برد 500 کیلومتری نظیر یعنی فقط دور و بر ایران میتونه بجنگه، اما اشتباه می‌کردن. فرضیه قوی که الان اندیشکده‌های نظامی مطرح میگن این ذهبات‌ها توسط ایران میتونن در کنار ناوها، در کنار نفتکش‌ها جوری نصب بشن و به خارج از آبهای ایران و آبهای بین‌المللی نزدیک دریای سرخ و کانال سوئز برسن. اونجا نظیر 5 رو مثل یک سگ شکاری از روی عرشه رها میکنن زیر آب و بوم. حالا برد نظیر دیگه 500 کیلومتر نیستش، بردش شده کل آبهای آزاد جهان. البته این موضوعیه که اندیشکده‌های غربی به اون اشاره میکنن. سناریوی دوم،
کابوس ناامن‌سازی کانال‌های پاکسازی شده است. اینجا رو واقعا بهش دقت کنید. این همون بخشیه که بهش میگن سرریز دانش. مهندسای ایرانی بعد از ساخت نظیر 5 تکنولوژی اون رو برداشتن و ریختن توی مین‌های دریایی هوشمند به نام اروند و مهاب. توی جنگ‌های سنتی مین دریایی یه گوی آهنی ثابت بود. آمریکایی‌ها میومدن با ناوهای مینرو به پیشرفته منطقه رو اسکن می‌کردن، مین‌ها رو منفجر می‌کردن و مسیر رو به راحتی باز می‌کردن. اما مین‌های خودکشش هوشمند مثل اروند و مهاب بازی رو کلاً تغییر دادن. این مین‌ها مجهزن به هوش مصنوعی و پیشران نظیر. ناو مینرو آمریکا میاد رد میشه، منطقه رو پاکسازی میکنه و میره و به محض اینکه پاکسازی شد این مینای هوشمند که کف دریا قایم شده بودن موتوراشون رو روشن میکنن، میان جلو و مسیر پاکسازی شده رو دوباره آلوده و مینریزی میکنن. ناوهای جنگی یا نفتکشای پشت سر مینرو با این تصور که مسیر امنه وارد میشن و اونجاست که انفجار رخ میده. این یعنی تمام استراتژی مینروی نیروی دریایی آمریکا در تنگه هرمز عملاً ضربه فنی شده. حالا شاید فکر کنید که اینا فقط ادعای رسانه‌های داخلیه، پس بذارید ببینیم که دنیا در مورد این دستاورد چی میگه. اندیشکده‌های غربی مثل مؤسسه نیروی دریایی ایالات متحده آمریکا توی گزارش‌های تحلیلی خودشون به وضوح هشدار دادن که ایران یک شبکه اشباع زیرسطحی رو تشکیل داده. اونا معتقدن که ترکیب پهپادهای انتحاری توی آسمون، قایق‌های تندرو موشک‌انداز در سطح و حالا ذهبادهای نظیر در زیر آب یک استراتژی دفاع سلایه رو ایجاد کرده که نفوذ به اون رو برای هر ناوگانی در دنیا سخت میکنه و عملاً حکم خودکشی رو داره. حتی تحلیلگرای نظامی معروفی مثل اچ آی ساتن که متخصص حوزه زیردریاییه توی مقاله اشاره کرده که ورود ایران به حوزه UUV هاست که زیرسطحی‌های بی سرنشین بهشون میگن. این یعنی نشون دهنده یک جهش تکنولوژیک بزرگ توی خاورمیانه است. اونا میگن که ایران با نظیر 5 ثابت کرد که برای فلج کردن یک نیروی دریایی کلاسیک و کلاس تهاجمی نیاز به ساخت زیردریایی‌های اتمی گرون قیمت نیستش، بلکه با چند فروند از این شبکه‌های بی سرنشین کوچیک میشه شریان اقتصادی جهان یعنی انتقال نفت از تنگه هرمز رو کاملا تحت کنترل خودشون در بیارن. در نهایت باید گفتش که نظیر 5 فقط یه زیردریایی کوچیک بدون سرنشین نیستش. نظیر 5 نماد تغییر داکترین نظامی ایران در اعماق دریاست. پیامیه به تمام قدرت‌های سنتی دنیا که دیگه دوران پادشاهی ناوهای هواپیمابر غول‌پیکر به پایان رسیده. حالا این ربات‌های کوچیک، بی صدا و ارزون قیمت هستن که سرنوشت جنگ‌ها رو توی اعماق تاریکی دریا می‌نویسن. نظر شما اینجا چیه؟ من خیلی دلم میخواد این رو بدونم. به نظرتون اگر روزی خدایی نکرده یک جنگ خیلی سنگین داخل تنگه هرمز شکل بگیره، نیروی دریایی آمریکا با اون همه ادعا میتونه حریف این شبکه‌های پنهانکار بشه یا نه؟ حتما برای من نظرتون رو بنویسید. امیدوارم از ویدیوی امروز ما لذت برده باشید. حتما نظراتتون رو برای من بنویسید. چرا انقدر به شما میگم این رو؟ به خاطر اینکه واقعا خیلی به ما هم کمک میکنه برای موضوعات آیندهمون، هم این که واقعا من میفهمم که شما چقدر از این ویدیو لذت بردید. لایک هم فراموشتون نشه. اگرم دوست داشتید میتونید این ویدیو رو برای دوستانتون هم اشتراک گذاری بکنید. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.